این بچه‌هایی رو که واقعا آدم میبینه اومدن اینجا، یعنی فعال هستن، این راه جوونی که میبینه آدم یاد جوونی خودش میفته. منتها تو اینا خب تو سیاست اگه بودی کتک میخوردی حسین از زمان شاه و بعدش. ولی اینجا بالاخره یک کشوریه که سیویلایزد مدنی، مبارزه کردن براش، بنابراین بچه‌ها میان اینجا و درگیر انتخابات میشن. خیلی خوب، از هر حزبی که باشه بچه‌های ایرانی که میان خوبه که درگیر باشن، سرنوشت سیاسی اقتصادی هم است. پویان نهرور هم یکی از این جووناست که طرفدار حزب NDP، از فعالین حزب NDP تو ریچموند هیل. 95 اومده کانادا. چند سالی که تو ریچموند هیلی؟ ما دیگه من و خانومم اتفاقا 4 سال پیش به موو کردیم تو ریچموند. دو نفریم؟ هنوز دو نفریم. خدمت شما عرض کنم که پویان، چی شد که به سیاست علاقمند شدی؟ چرا NDP؟ من از روزهای دانشگاه به سیاست علاقمند شدم و دیدم که در مورد اشوهای اکانومی و پالیسی، معمولا ویوهایی که من داشتم مثلا به نظر گورنمنت بیشتر الائن میکنه به پارتی NDP. چند سالته؟ من 31 سالمه. جوونی هنوز. چه رشته خوندی؟ کی فارغ التحصیل شدی؟ من انجینیرینگ خوندم، انجینیرینگ در سیویل انجینیرینگ در یونیورسیتی آف تورنتو. بچلرم سال 2006 گرفتم، مسترم سال 2008 گرفتم. یعنی مهندس ساختمونه، راه ساختمون. بله بله، مهندس راه ساختمونه. بله. خب بس با این تجربه چی کار میتونی برای ریچموند هیل بکنی؟ من خودم سمال بزنس اونر هستم توی ریچموند هیل. و چی داری؟ ما کمپانی کانستراکشن داریم. خیلی از رستوران های لوکال و این چیزها رو حتی ما اینوالو بودیم در کنستراکشنشون. و حتی یک قبل از اینکه بزنس خودم رو شروع کنم، در کنستراکشن یک استراکچر توی ریچموند هیل خودم اینوالو بودم، ریچموند هیل فرنچ سکول، خودم اینوالو بودم توی کنستراکشن و دیزاین اون پروژکت. خب بگو که برای چی بایستی ایرانی ها بیان شرکت کنن؟ میدونی که ما ایرانی عادت داریم که بگیم آقا همه چیز دایجان ناپلونیه، بگیم که آقا همه چیز مشخصه، معلومه کی از تو صندوق در میاد. واقعا اینجوری فکر میکنی؟ اصلا اینجوری فکر نمیکنم، به خاطر اینکه از موقعی که من خودم شروع کردم بیشتر اینوالو شدن در حزب NDP، بیشتر اورگنایز کردن، بیشتر کمک کردن توی این رایدینگ که هلپش بکنیم که NDP بره جلو، دیدم که شماره های NDP دو برابر شد و دوباره دو برابر شد در هر الکشن، همینطور داره گرو میکنه. و فکر میکنم که این یکی از رایدینگ های مخصوصا موقعی که این پسمیزمی که وجود داره در کامیونیتی ایرانی تو اینجا، این یکی از رایدینگ های باشه که نچرالی NDP الکت کنه، هم برای پروونشل گورنمنت هم برای فدرال گورنمنت. به نظر من ولیوهای مردم ایرانی، مخصوصا ایرانی های کانادایی، خیلی الایند هست به پالیتیکس NDP. آیدیاهای در مقابل مثلا ایژوکیشن، در مقابل هلثکیر یا در مورد صلح، اینا به نظر من خیلی الائنمنت وجود داره به ولی های ایرانی ها و پارتی NDP. یعنی معتقدی که تو آموزش و پرورش و تو مسائل اجتماعی، عدالت اجتماعی، به NDP ایرانی ها خیلی نزدیکترن تفکرشون؟ دفنیلی. ما هر وقت حرف میزنیم با ممبرهای کامیونیتی ایرانی های کانادی، همه میگن که مثلا تویشن فی و اینجا چیزا اینجا خیلی گرونه و سیستمش طوریه که به جای اینکه در پست سکندری ایژوکیشن در یونیورسیتی کسایی که نچرال تالنت دارن که بتونن مثلا دکتر بشن یا مهندس بشن، خیلی خیلی میبینیم که اکسکلود میشن به خاطر اینکه نمیتونن افورد کنن اینجور سرویس ها رو. و این پوزیشنیه که معمولا بیشتر طرف حزب NDP باشون شیر میکنه. من ببینم دفترتون کجا، دفتر عدم کجاست؟ اگه کسی میخواد بیاد رای بده یا میخواد بیاد به شما کمک بکنه یا میخواد واقعا بیاد نظراتتون رو بده، اولا بگو کیه، بعدا مناظره کیه، اینا رو همه رو برای بیننده‌هامون بگو. الیکشن دی هست 12 جون. و دفتر ما، خب حزب NDP یکم با بقیه حزبای کانادا دیفرنسه. ما پولدار نه فقط پولدار نیستیم و تمام کارامون رو با والنتیر میکنیم. شما ببینین کانسرویتیو ها و لیبرال ها پول میدن برن واسهشون ساین بزنن همه جا،
و همیشه از ما میپرسن شما میتونید کارمنداتون رو بفرستین برای ما ساین بزنن، ما کارمندی نداریم، تمام کارمون رو با والنتیر انجام میدیم. بله. و حتی اورگانایزیشنمون همه از خونه ها و از گاراژ های والنتیرمون استفاده میکنیم که اصلا تمام پروگرامونو ایمپلمنت کنیم در الیکشن. ما رو میتونن کانتکت بکنن با ایمیل یا فون. فون شماره ما هست 647-449-3920. یک دفعه ریپیت میکنم 647-449-3920 و ایمیل خود من هست puyan@richmondhillndp.ca. that's puyan@richmondhillndp.ca. روز الیکشن هست جون 12. Remember to vote and please remember vote NDP. یه سوال بکنم بهت، آخرین سوال، چون کانستراکشن کارت کار ساخته اون میکنی، این بیمارستانی که توی چیز اضافه شد بهش چیزی در حدود 60 میلیون دلار هزینه شد، فقط یک بخشش و یک وینگو بهش اضافه کردن. من یک سوالی کردم از آقای کاپلان، اون موقع وزیر تاسیسات زیربنایی بود، اینفراستراکچر بود، بهش گفتم میدونی که توی اونتاریو تقریبا نانوشته مونوپولی انحصاری قراردادهای بزرگ راه و ساختمون دسته فقط میشه که 4 تا یا 5 شرکتن. واقعا چگونه میشه به این مونوپولی که ناعادلانه هم هست پایان داد؟ چون وقتی اگه بخش خصوصی کوچیک بیان این خیلی ارزونتر تموم میشه ساختن ساختمون سازی های اینجوری. بله، سیستمی که ایمپلمنت شده، دو تا مشکل داریم با سیستمایی که ایمپلمنت شده واسه کانستراکشن در اونتاریو، مخصوصا کارهای گورنمنت. یک ایشو اینه که یه پروگرامی هست به اسم پابلیک پرایوت پارتنرشپ، میگن P3. این سیستم یه سیستم خیلی کامپلکس و ابنورمالیه که نه فقط کار بیدینگ واسه اینجور کارها رو کامپلیکیت میکنه، ولی مینتیننس اینجور پراجکت ها رو میذاره تو دست پرایوت انتیتیز به جای اینکه سپریت کنه یه آن لینیر ریلیشنشیپ داشته باشه بین کسی که اینا درست میکنه و کسی اینو مینتین میکنه. این خودش یه مشکل درست میکنه و خیلی لیمیت میکنه کسایی که میتونن بیت کنن واسه اینجور پراجکت ها. مشکل دوم اینه که ما هر 5 سال یا هر 6 سال یه گروهی نگاه میکنن لیست کانترکتر ها و فقط 5-6 تا رو سلکت میکنن که همیشه بیت کنن واسه پراجکت ها. خب اگه ما 200-300 تا پراجکت داریم، پراجکت گورنمنت داریم و همه این کمپانی ها اینترستد نیستن، خیلی لیمیت میشه کامپیتیشن و پرایس ها میره بالا. باید یه سیستم دیگه ای کانسیدر بشه، کاست بنفیت انالیسیس انجام بشه تا یه سیستم بهتری ایمپلمنت بشه، ولی طوری که من میبینم ما خیلی از اون قسمت کار خیلی دوری منوس. بس خدمت شما هستم. چند روز دیگه تا انتخاب در خونهای مردم رفتین شما، چگونه است؟ کی با آدم فارسی میره؟ ما اتفاقا ما بیشترین از هر از ست پارتی هایی که اینجا اکتف هستیم، ما گروث تقریبا 100% ممبرشیپ اون رفته بالا و بیشترشون هست به خاطر ستیودنت های ایرانی که اینجا زندگی میکنن. ما همه اینها والنتیر ما هستن، میرن در تا در و تا میتونیم سعی میکنیم تمام هر دری که روش بنتیلو یه دفعه حداقل بزنیم، اگه میتونیم 3 دفعه بزنیم که با همه کسایی که اینجا زندگی میکنن باشون حرف بزنیم. یه خونه میگه انقدر در میزنم تا در به روی من با کنی دیگه. دقیقاً. ولی خب استقبال ایرانی‌ها چجوری از این بچه‌ای که میرن خودت دیدی؟ تو ما ایرانی کم تعارفی هستیم، میگیم مثلا بیار ساینتو بزن، ولی بعدش که میریم ور میداریم. بله، به حال خب cultural differences و مردم خیلی وقت اگه اسم miscommunication هم هست، بخاطر اینکه خیلی بچه هایی که ایرانی هم هستن ولی اینجا به دنیا اومدن اینجور چیزا رو خوب نمیفهمن و بعضی وقت یکم effort ما waste میشه، ولی طوری که ما دیدیم خیلی همه courteous بودن، همه خیلی نایس بودن با ما و همه توی گفتم فکر کنم مردم ایرانی میفهمن که الائنمنتی وجود داره بین ولیو NDP و ولیو مردم اینجا. برادر، آرزوی موفقیت میکنیم برای شما و آدم. خیلی ممنون و متشکرم. Vote NDP. Remember to vote NDP. مرسی.